درود هموطنای عزیز. امیدوارم مملکت خوب باشه، سلامت باشین و درود خداوند و خانواده یک و یک شما بود. امروز به یک سخنی نامتحدی گفته داخل شدیم تا که کم ترکک درباره همین نامتحدی صحبت کنیم. گفته یک برادر سوال داده است برای ما در کامنتاریا که چرا سوریا و عراق بگیم انگلیا و فرانسه یا که امریکا بمباران کرد یگان دولت صدا بلند نکرد یا که سانکسیا برای او اعلان نکرد. یعنی که خلاص امروز برای اوکراین دنیا سانکسیا اعلان داره. گفتگی سوال قطعی برآمده است. من سوال دادم برای او که یعنی کی باید سانکسیا میزد. گفته جواب نداد. خیر گفتم ویدیوی جواب بدم که برادر خیر فکر کنم مخلص است، کم کم میبینه، ان شاء الله که جوابش هم میگیره. ببینید دوستای عزیز، برای اوکراین روسیه را دنیا سانکسیا زد و بگیم که سوریا و عراق بمباران کردن، کسی برای او سانکسیا نزد. گفتگی گپ ده. باید کی سانکسیا میزد؟ سوال کی باید سانکسیا میزد؟ روسیه را هم دنیا سانکسیا زدگی نیست، قزاقستان سانکسیا زدگی نیست، ازبکستان سانکسیا زدگی نیست، تاجیکستان زدگی نیست، خیتای زدگی نیست، قزاقستان زدگی نیست، ترکمنستان زدگی نیست، ترکیه زدگی نیست. بگیم که شهرونداش رفته ایستادن، اومده ایستادن، خرید کرده ایستادن، برده ایستادن و از اون جمله بسیار کشورهای دنیا سانکسیا نزد. اصلی اروپا و امریکا بگیم یک چند دولت دیگری که بگیم همکاری با اروپا و امریکا داره و سانکسیا زدن. یعنی استوچنیکی دخود روسیه او طرف بود. این عیب خود روسیه بود که از ازل با تاجیکستان و قزاقستان و قرغیزستان و ازبکستان یعنی اکونومیچسکی سایوز یک جا نبرداشتن. گاز کی دا فروخت؟ برای پول کار میکنم گفته ای دا فروخت. چی با ما دا گاز نفروخت؟ چی با 20,000 30,000 کیلومتر توربو پرتوفتن تمام اروپا دا گاز گذروندن تا گرمانیا و تا دیگر جورا تو که گاز شفروشه با تای اکیانو گاز گذروندن. بگیم که تاجیکستان دا گاز نگذروندن روسیه. چی با؟ برای چی؟ یعنی که ما باید پدولیان روسیه باشه و روسیه پولای دیگر جا کار کنه، یعنی دیگه اکونومیکای دیگه جدا فایده بیاره. امروز سانکسیا زدن. وقتی که اگر زدن سوریا و عراق، سعودی عرب باید سانکسیا میزد و غیره و غیره. دولت ها همکاری نمیکرد دیگه. اروپا قطعی نمیفروخت مولاشون، نفتاشون نمیفروختن، گازاشون نمیفروختن. اینه امروز اروپا مولش نفروخته است دست روسیه ده و مول نمیخره. چی به وقتی میگه که شما دعوا میکنین بگیم سوریا و عراق زدن کسی سانکسیا نکرد، ویخش بدگی سعودی عرب، ویخش بدگی قطر، ویخش بدگی و غیره دولت هایی که امروز با امریکا کار میکنن، نفت با اروپا، نفت سرالکا و دیزل، گاز، بنزین بگیم فروخته ایستادن. چی به سانکسیا نزدن نفروخته؟ باید نمیفروختن. این می از سانکسیا را نموشه، می از دود گرفت نمیکنی. یعنی اکونومیکا یک دیگر در یوردام نمیتی. کی بزنه؟ ما کی دا بزنیم؟ ما بگیم دیگه شما در کارتشکا قد تراکتر نمیکنیم. ما کسی در سانکسیا هم زده نمیتونیم. برای چیزی هم نداریم که ما او را سانکسیا بزنیم. ما قدرت نداریم و قدرت دارها میزنن. مال که میوید وارد میشه و باته برای ترا مال نمیفروشه، مال ترا نمیخره. مال ما چی داریم که از ما را بخره؟ ما کی دا سانکسیا بزنیم؟ ما ای دوا را کی دا بکنیم؟ کی دا ما ای دوا بکنیم؟ شما بگید ما می دوا را بکنیم. ما نو کارتوشکا قطعی تراکتر ساوزی قطعی کماز ساخته استیم. نو
میفهمی نمیره بو در پیشش دیپلماتومون صورت گرفته ایستاده است اول بو خلق و 220 депутатов رئیس های ولایت در پیش تراکتور کارتوشکا президент страна رفته در پیش کارتوشکا و سبزی صورت گرفته گشته همون کارتوشکایی که با پاکستان میاریمش همون سبزی که پاکستان میویه ای دیگر دولت میویه خدمت نداریم همون سبزی را ما کیده چی سانکسیا بزنیم کیده دعوا کنیم کی را گپ بزنیم مردک مال داره امروز نمیتونه مال شد میگه بیا اکونومیستی میشکنم خلاص وقتی зависимый باشی از طرف зависимый بگیم تینود میکنه وقتی تو зависимый نباشی تینود نمیکنه همین لوکاشنکو دیوونه بعضن حالتا گپای بگیم در کره میزنه گو عیبی ما هست که ما اکونومیست سایز خودمون رو بقوت نکردیم ما پریزوستای خودمون رو بقوت نکردیم ما نخوانوندیم جوانو را ما عیبی ما هست ما گفتیم که جوانو به سواد شوه و پراولیت کردن آسان است لیکن این روز اومدیم که سواد در کار میشوه در این حالت عقل در کار میشوه در این حالت ولی برای خیتوی در یک دولت هسته اون خیتوی میگه از ما هست نامش چی بود از خاطرم رفت شاید دولتی بویای مای داکای گنده دولتی بویای نیپریزنی страна دولت است представить میکنید نمی تلفن هایی که ما و شما همون گپ زده استودیم основной فункция همون چیزی که نمیوزی ما ترا دیده استودی همون فункция را همشه 80% دنیا را همون تامین میکرده است میکروچیپ را چیپ اوزی روبوت اختراع کرده است روبوت представить کنید رنگ تابلتکا هست میخریش اوقاتی روبوت و میدرویا داخلی ترا جای اونامو دردد که جود کسال دروند внутрит میره و اونامو جارا اپیراتسیا میکنه بعد ای قفاد میفرویه خودش بعد هم حجت میکنی که میفرویه ایجا کامپیوتر قطعی رگلیروفکا میکنن چیکار کردن در کار است یعنی شریک بری نه میخریش میره و درونده چیزای لازمی که شده میشوه камераҳо дора полни вокруг аснашон 100 чанда микрокамера қати микрокамера аснашон кардаги аст офарин ина бародар номшам навишдар инҷа тайван майдака ҳечка признаватш намекунам 80% микрочипҳои дунёра 80% ҳамуша мебарорад ولی هم پوتین گشت های گفتی همون گفت کریم نش دلنر نش النر نش گفته و نشای و شای چی فرق داره سام گلاونی آشکار باشه برا بیو او را گرفته چیکار میکنی خودت چیکار کردی طرف شکی ایستش میکنی پرابلمو زیاد هستن ولی آدما میگن چی با هیچ کس سانکسیا نزد عرب میزد سانکسیا را سعودیا میزد قطر میزد دبی میزد نمیداد نفتا اکونومیکی میشکستن уже و توپلیوا نداشتن که در همو تکنیکاشون حرکت کنه مردم میخست بعد بنزین قیمت میشید هم خلق امریکا میخست چیکار کردی میگو و کی نزنن سانکسیا را ما با چی بزنم با کارتوشکا و پیاز با سبزی با تری سانکسیا میزنی برای همو логично фикр кардан дар кор аст реально ҳами дунёро бибинед чӣ шида истодааст ва ту чӣ дорӣ дар ҳаёт чӣ қудрат дорӣ бигем ки ту чӣ таъсир дорӣ дар ин дунё мо ягон таъсир надорем ягон таъсир ба худо ку мо зарари холием баръакс хидмон бар хидмон як чизи хуб аст ҳеҷ вақт фаромӯш накунед мегӯянд ку дар дохили ватанат ва ки ва чӣ будани ту این آبروی عائلت است خارج از وطن کی و چی بدنی تو این آبروی وطنت است دیگه در بیرون از وطن تو نمیگه تو بچه فلانی تو ای کلوبی تو ای خوجندی یا تو ای غرمی یا که دیگر جایی تو ای تاجیکستانی هر پویدنی هر کی که هستی تو این آبروی وطنت است فهمیدی اگر در داخل وطنت هر کاری خوب گنده کنی این داغ یا که آبروی عائلت میشه میگه که بچه فلانی ای که جو از آبروی منطقهش ای کلوب است ای که جو از ای غرم است ای خوجند است
برای همون این چیزا را بگیم که هموطنان عزیز درست فکر کنین. ما کی را و چه خیل میتونیم که تاثیر بگذاریم. هیچ کدا و یگان خیل تاثیر گذاروندن نمیتونیم. ما نه گفت که همون گپو کارچوکا قطعی تراکتور میسازیم، سبزی قطعی کماز میسازیم، شلغم قطعی پریچپی تراکتور میسازیم. کارچوکا خیریت سرخ زرد بده، سرخ زرد قطعی با گل میدازیم اورا و پرزیدنت ما قطعی دیپلمات و دیپوتاتای ما میاد پیش او سلفی میکنه. فهمیده ایستادین؟ میاد سلفی میکنه. او گوداکو در میداکش خلا بازی میکردن که یاد داره نه؟ ما هم بازی میکردیم، خلا بازی میکردیم. بعد ما بچکای بگیم دخترا میشیدیم، بگیم اپامون و دخترای خالامون و دیگرو یا خونه میکردن، خونه‌چه میساختن. بگیم ما بچه‌هاشون میشیدیم، اوقات میکردن، مهمانی میرفتن. انا امروز تاجیکستان نام خلا خونه شدگی است. یعنی دیپلماتای ما خلا بازی دارن. ایش پیش ایش میاد کارچوکا قد تراکتور میکنه، مهمانی میان، کنسرت میکنن. ما هم توی میکردیم. بعد یه وقتا ما کامراچی هم شیدگی بدم، سیم قطعی کامرا ساختگی بدم، با خیلی بفتخ شروع کده با سیمی زرد قطعی پیچونده محکم کده مورد زلطای کامرا ساختگی بدم. با توی میکردن، ایشیش در دخته میدادن، کلین میکردن و ما کامراچی بدم، کامرا میکردم. انا حافظ میشید و جدا حافظ بود. تخته قطعی یاماها ساختگی بدیم. بعد کراسکا کده با سیاه و سفید کراسکا کده جوی چیوشه او را تخته را جقیده دانش قطعی موزیکا کده گفتی همون گفت حافظ سرود میخوند. حاجی تاجیکستان همون در اوروینی کودکان است. خلا بازی در اوروینی دیپلماتا شده ایستاده است. اینا امروز خلا بازی دارن. دتسکی دام شدگی است تاجیکستان. و ما میگیم که چی باش ما گپ نمیزنین، چی باش سانکسیا نمیزنین. مردک داره نمیتاش تمام قد کد رو بیتره. خیلی ما میگیم اینا فردا ما سانکسیا میزنیم، میگیم که ما در اروپا کارتوشکا قطعی تراکتور نمیسازیم دیگه. ما در اروپا کارتوشکا قطعی شلغم قطعی پریچپ تراکتور نمیسازیم. تمام میشه و قطعی ما برای اروپا را پیرامیدای خربزه و هندلک کدو نمیکنیم. میشه و میتره. داشته باشی قدرت گپ میزنی، نداشته باشی چی گپ میزنی؟ ما هم امروز میگیم که تاجیکستان هم سیتواسیا ببروره، تاجیکستان هم بتونه گپ زده، حرف بزنه. من دینا گفتم که تاجیکستان اومده نتونست در کنفرانس، من از داخل همون مردم خبرش گرفتم، اومده نتونست یکی از سببش که وپراس شوه کدام طرفین شما کو این جواب داده نمیتونید. اگر ایس جواب تاییس میمونه، ایس جواب تاییس میمونه. لوچ امام علی خیچه در مرده برآورده نیاید. خلاص. برای همین این چیزا دوستای عزیزم تو بفهمید قربان چشم شما درباره سانکسیا و درباره دیگر چیزا ما تو جرا نرسیدیم. ولی ما نه خلا بازی کنک شدگیم. خلا بازی میکنیم. همه وقتا ما ای چو تختا ماشین میساختیم، ای سیم رول میساختیم. بعد کلین در ماشین سوار میکردیم. ای قفا پیش شفیار رول قپیدگی یک دوستم بود اکرام و دویم شفیار بود همسایمون. او دویم شفیار بود، او هم شفیار را دوست میداشت. او شفیار میشید کلین بار میکردیم ای خونه بای خونه میبردیم. من کامراچی میبودم. انا بگیم اون حافظ موزیکوش قطعی کسو را دایره و تولک میکردیم، موسیقی میزدیم، میرفتیم کلین میبردیم، کلین میوردیم، توی میکردیم. هم خیلی بود. حاجی تاجیکستان همون سالایی که من بگیم 3 ساله و 5 ساله بدگی سالام ده تاجیکستان حاضر آمده اوروینی دیپلماتاش همون سال ده آمده رسیدگی هستن. سلفی کردن، رقص کردن، کارچوکا قطعی تراکتور ساختن، کارچوکا قطعی آدم ساختن. نمیدونم باور کنین من 5 سالگیم در یادم میزنه یا را دیده. بعضن حالت ها میگم خیلی بچگی های ما را کودکی ما را در یادمون میدوزه چی کار میکردن. بود دیپلمات تولیستیم. سانکسیا ما ای سانکسیا گپ میزنیم. او در وطن ما خلا بازی رفته است دست ما ای سانکسیا گپ میزنیم. خونه تون بود باشه. فکر نظرتون زیر کامنت میتونین
گفتیم گپا بجی قندیلی گرده داشته باشین پادپیشات کنین نداشته باشین خیتون آورا نکنین به پادپیشات تماشا کنین سلامت سربلند خونتون آباد باشه دیگر گویم که درباره سانکسیا گفتم که سانکسیا ولی مو شکمون اینام سر نیست خدا نگهبان تماشا پدیلی تا فراموش نکنین اگر دختون برسه نترسین که اگر بترسین نکنینش